سلام به شما همراهان ارزشمند کانال نظم. امیدوارم هر جا که این ویدیو رو میبینید دلتون کمی سبکتر از دیروز باشه و امروز نشونه ای از امید و آرامش در مسیرتون پیدا کنید. گاهی تنها یک جمله، یک شعر یا یک پیام میتونه نگاه ما رو به زندگی تغییر بده. امیدوارم این چند دقیقه همون لحظه‌ای باشه که حال دلتون رو بهتر بکنه. از صمیم قلب آرزو میکنم که اگر این روزها درگیر نگرانی، انتظار یا یک تصمیم دشوار هستید، راهی روشن پیش روتون باز بشه. خداوند آرامشی به دلتون ببخشه که هیچ طوفانی نتونه اونو به هم بزنه. رزقی پاک، خبرهای خوش، انسانهای مهربون و فرصتهای ارزشمند نصیب زندگیتون بشه. اگر آرزویی در دل دارید، امیدوارم در بهترین زمان و به زیباترین شکل ممکن به اون برسید. و اگر دلتون خسته هست، خداوند نوری در قلبتون روشن بکنه که دوباره به آینده امیدوار بشید. اگر آماده هستید، نیت هاتون رو انجام بدید. هر نیتی که دارید انجام بدید. چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. رونق عهد شباب است دگر بستان را، میرسد مژده گل بلبل خوش الحان را. ای صبا گر به جوانان چمن باز رسی، خدمت ما برسان سرو و گل و ریحان را. گر چنین جلوه کند مغبچه باده فروش، خاک رو به در میخانه کنم مژگان را. ای که بر مه کشی از عنبر سارا چوگان، مضطرب حال مگردان من سرگردان را. ترسم این قوم که بر درد کشان میخندند، در سر کار خرابات کنند ایمان را. یار مردان خدا باش که در کشتی نوح، هست خاکی که به آبی نخرد طوفان را. برو از خانه گردون به در و نان مطلب، کان سیه کاسه در آخر بکشد مهمان را. هر که را خوابگه آخر مشتی خاک است، گوچه حاجت که به افلاک کشی ایوان را. ماه کنعانی من مسند مصر آن تو شد، وقت آن است که بدرود کنی زندان را. حافظا می خور و رندی کن و خوش باش، ولی جام تزویر مکن چون دگران قرآن را. غزلی که امروز با هم میخونیم از اون دست شعرهایی از حافظ هست که در ظاهر از بهار، گل و می سخن میگه، اما در لایه‌های عمیق‌تر درباره انتخاب مسیر زندگی، صداقت، امید، رهایی از وابستگی‌ها و رسیدن به آرامش واقعی صحبت میکنه. انگار حافظ دست مخاطبش رو میگیره و اون رو از هیاهوی دنیا به سمت حقیقتی آروم و موندگار هدایت میکنه. اگر بخوام بیت اول رو تفسیر کنم، حافظ میگه فصل جوانی و شکوفایی دوباره فرا میرسه. گلها در آستانه شکفتن هستن و بلبل با آواز خوش خبر اومدن بهار رو به همه میرسونه. طبیعت دوباره جانی تازه گرفته و امید از راه میرسه. این بیت فقط درباره اومدن بهار نیست، درباره بهاریه که میتونه در درون انسانها اتفاق بیفته. گاهی زندگی ما پر از زمستونهای طولانی هست، روزهایی که امید کم رنگ میشه، انگیزه از بین میره یا احساس میکنیم هیچ تغییری در راه نیست. حافظ یادآوری میکنه که همونطور که طبیعت بعد از هر زمستون دوباره شکوفه میده، دل انسان هم توان آغازی دوباره رو داره. برای زندگی امروز این بیت یک پیام روشن داره که اگر مدتی هست احساس رکود، ناامیدی یا خستگی میکنید، شاید درست در آستانه فصل تازه از زندگیتون هستید. خیلی از تغییرات بزرگ درست قبل از اینکه اتفاق بیفتن
همه ما فکر میکنیم که دیگه امیدی برامون باقی نمونده. گاهی کافیه نگاه کنیم، تغییر رو ببینیم، اون نشونه ها رو دریافت کنیم و منتظر اتفاقات خوب باشیم. در تفسیر غزل دوم که میگه ای صبا گر به جوانان چمن باز رسی، خدمت ما برسان سرو و گل ریحان را، حافظ از باد صبا میخواد اگر از کنار گلها، سروها و ریحانهای باغ گذشت، سلام و ارادتش رو به اونها برسونه و مشتاق دیدار زیبایی و تراوت طبیعته. در این بیت حافظ باد صبا رو تنها یک باد نمیدونه، در واقع میگه پیام‌آوری هست که دلها رو به هم پیوند میده. این بیت یادآور اهمیت ارتباط، محبت و یاد کردن از کسانی هست که برای ما ارزشمند هستند. در زندگی امروز خیلی از روابط به دلیل مشغله، غرور یا فاصله کمرنگ میشن. حافظ توی این لحظه داره به ما یاد میده، یادآوری میکنه که گاهی یک پیام، یک احوال پرسی یا یک یادآوری میتونه دلها رو به هم نزدیک بکنه. انسان‌هایی که قدر ارتباط‌هاشون رو میدونن کمتر احساس تنهایی میکنن. محبت اگر صادقانه باشه همیشه راه خودش رو پیدا میکنه، حتی اگه بین ما انسان‌ها فاصله‌های طولانی وجود داشته باشه. در بیت سوم حافظ میگه اگر ساقی یا باده فروش این چنین دلربا و با شکوه باشه، اونقدر شیفته اون میشم که با مژه های چشم خودم خاک آستان میخانه رو جارو میکنم و این نهایت فروتنی و عشق رو داره نشون میده. در نگاه عرفانی میخونه یک نمادی از حقیقت، عشق الهی و رهایی از خودخواهیه. خاکروب شدن با مژگان نمادی از فروتنی در برابر حقیقته و حافظ میخواد بگه کسی که زیبایی حقیقت رو میبینه دیگه اسیر غرور و خودبینی نمیشه. در زندگی روزمره خیلی از رنجهای ما از این باور نشأت میگیره که همیشه باید برتر باشیم، بهتر باشیم، موفقتر باشیم تا دیده بشیم. اما رشد واقعی زمانی شروع میشه که انسان یاد بگیره در برابر حقیقت، دانش، عشق، انسانهای ارزشمند بتونه متواضع باشه. فروتنی نه نشانه ضعف بلکه نشانه بلوغ انسانه. کسانی که از غرور فاصله میگیرن آرامش عمیق‌تری رو تجربه میکنن و روابط سالمتر و پایدارتری هم میسازن. اما در بیت 4 حافظ خطاب به محبوبش میگه ای کسی که گیسوان خوشبوی تو مثل عنبر هست و زیباییت هم از ماه فراتره، دل آشفته و سرگردون من رو بیشتر از این بیقرار نکن. ظاهر این بیت اینطوریه که حرف از عاشقی و دلدادگی داره، اما حافظ از شخصی صحبت میکنه که در جستجوی آرامشه یا حقیقت و معنای زندگی رو از کشمکش‌های درونی میبینه و سرگردانی در عشق نیست. گاهی وقتا انسان بین عقل و احساس، امید و ترس، رفتن و نرفتن گیر میکنه و خیلی از ماها توی این روزها این حال رو داریم تجربه میکنیم. استرس، ترس، نگرانی نسبت به آینده، در واقع آینده مبهم، تصمیم‌های سخت، فشار زندگی، همه اینها باعث میشه که شاید مثلا آرامش ما رو بخواد به هم بزنه و پیام حافظ اینه که آرامش زمانی به دست میاد که انسان به جای جنگیدن با هر اتفاقی به دل خودش فرصت اعتماد کردن رو بده. گاهی لازمه از شتاب تصمیم گیری ها فاصله بگیریم و اجازه بدیم زمان خیلی از گره ها رو باز بکنه.
در بیت 5 حافظ میگه از کسانی میترسم که امروزه اهل درد، عشق و معرفت رو مسخره میکنن، چون ممکنه خودشون هم گرفتار بشن و ایمان و باورشون در معرض یک امتحان سخت قرار بگیره. این بیت یک هشداری درباره قضاوت کردن دیگران داره. حافظ به ما یادآوری میکنه که هیچ انسانی از آزمون‌های سخت زندگی مسئول نیست. کسی که امروز از اشک، شکست، تنهایی یا سختی دیگران ایراد میگیره، بهشون میخنده، ممکنه فردا خودش هم توی همون شرایط قرار بگیره و گاهی خیلی راحت در مورد زندگی دیگران نظر میدیم، اونها رو سرزنش میکنیم یا بدون اینکه بدونیم مثلا تو چه شرایطی هستن قضاوتشون میکنیم. اما زندگی همیشه در حال تغییره و انسانی که خردمنده به جای تمسخر سعی میکنه همدلی بکنه، چون میدونه هر کسی داستان خودش رو داره که شاید از بیرون دیده نشه و باید این رو بدونید که مهربون بودن نشانه ضعف نیست، بلکه نشانه بلوغه. در بیت 6 حافظ میگه همراه و همنشین انسانهای پاک و خداجو باش، چون همونطور که کشتی نوح نجات بخش انسانها بود، همراهی با انسانهای درستکار هم انسان رو از طوفانهای زندگی عبور میده. یکی از عمیق‌ترین پیام‌های این غزل در همین بیت در واقع نهفته شده. انسان شبیه کسانی میشه که بیشترین زمانش رو با اونها میگذرونه. برای همین هم هست که میگن دوستان، خانواده و حتی محتواهایی که ما داریم هر روز باش مواجه میشیم رفته رفته شخصیت ما رو شکل میدن. توی دنیای روزمره امروز هر لحظه داریم با صدها پیام، خبر و نظر مختلف روبرو میشیم و همراهان ما که از نظر فکری و قلبی کنار ما هستن بسیار مهمن. حافظ توصیه میکنه کنار افرادی باشید که حضورشون شما رو آرومتر، مهربونتر و آگاهتر میکنه. انسان‌های آگاه مثل چراغی هستن که حتی تاریک‌ترین شب‌ها رو هم روشن میکنن و مسیر رو بهتون نشون میدن. در بیت 7 حافظ میگه از این دنیا انتظار وفاداری و روزی همیشگی نداشته باش، چون این دنیا در نهایت حتی مهمونهای خودش رو هم از خونه بیرون میکنه و هیچ کس برای همیشه توی این جهان ماندگار نیست. این بیت دعوت به یک ناامیدی نیست، بلکه دعوت به یک واقع بینیه. حافظ میخواد بگه اگر تمام آرامش خودتون رو به دارایی، مقام، شهرت یا موقعیت‌های زودگذر گره بزنید، دیر یا زود با رنج روبرو میشید. دنیا همیشه در حال تغییره و هیچ موفقیتی همیشگی نیست. در زندگی امروزی خیلی از اضطراب‌ها از اینجا شروع میشن که احساس ارزشمندی خودتون رو وابسته به شغل، درآمد، ظاهر یا حتی تایید کردن دیگران میبینید و در واقع توی این بیت حافظ داره بهتون یادآوری میکنه که اینا همشون تغییر میکنن و اون چیزی که باقی میمونه شخصیت انسان هاست، ایمانشون، مهربانیشون و اثر خوبی که در دل دیگران به جا میذارن هست. در بیت 8 هم حافظ میگه سرانجام همه انسان ها هر جایگاهی که داشته باشن جایگاهشون زیر مشتی از خاک هست. پس چه نیازی هست که انسان تمام عمر خودش رو صرف ساختن کاخهای بلند و نمایش ثروتش بکنه؟ این بیت دعوت به ساده زیستی نیست، دعوت به درست اولویت بندی کردن هست. حافظ نمیگه تلاش نکن که موفق نشی، میگه مراقب باش در مسیر موفقیت خودت رو گم نکنی و
میبینیم که خیلی از انسان‌ها سالها برای رسیدن به یک موقعیت اجتماعی، درآمد بیشتر یا جلب تحسین دیگران تلاش میکنن، اما وقتی تو این مسیر آرامش، خانواده، سلامتی و حتی گاهی خود واقعیشون رو از دست میدن، اون خوشحالی رو تجربه نمی کنن. و حافظ داره یادآوری میکنه که ارزش زندگی به ارتفاع ساختمون ها یا بزرگی حساب بانکی نیست، بلکه به بزرگی قلب، پاکی نیت و اثری هست که از خودمون در زندگیمون به جا میذاریم. گاهی لازم از خودمون بپرسیم که امروز آخرین روز زندگی من بود، از شیوه زندگیم راضی بودم؟ این سوال باعث میشه خیلی از اولویت‌های ما رو تغییر بده. و در بیت 9 که میگه ماه کنعانی من مسند مصر آن تو شد، وقت آن است که بدرود کنی زندان را، حافظ با اشاره به داستان حضرت یوسف میگه ای یوسف زیبای من، الان که جایگاه و عزت به تو رسیده، زمان اون فرا رسید که زندان رو پشت سر بذاری و وارد مرحله تازه از زندگی بشی. این بیت یکی از امیدبخشترین پیام‌های دیوان حافظ هست و زندان رو تنها دیوارهای سنگین نمیدونه، گاهی ترس، ناامیدی، گذشته، احساس شکست، وابستگی و همه اینها رو زندان میدونه. میگه هیچ زندانی ابدی نیست. همونطور که یوسف بعد از سالها سختی به عزت رسید، انسان هم میتونه اگر امید، ایمان و شرافتش رو حفظ بکنه از این شرایط سخت عبور بکنه. شاید امروز کسی اگر این شعر رو بشنوه احساس کنه که در زندون مشکلات مالی، بیماری، تنهایی، شکست عاطفی، نگرانی برای آینده گرفتار شده و حافظ در گوش اون زمزمه میکنه که این پایان راه نیست. اگر امروز تاریکه، شاید سپید دم بسیار نزدیکتر از چیزی باشه که تصور میکنی. مهم اینه که در روزهای سخت امیدت رو از دست ندی. و در پایان غزل هم حافظ میگه شاد زندگی کن، آزاد اندیش باش و از زندگی لذت ببر، اما هیچ وقت دین، ایمان یا ارزش‌های مقدست رو وسیله فریب و ریا قرار نده. این بیت در واقع جمع‌بندی کل غزل هست که حافظ با ریاکاری بیش از هر چیز دیگه‌ای داره مخالفت میکنه و معتقد انسان ممکنه اشتباه بکنه، گناه بکنه یا بارها زمین بخوره، اما اگر صادق باشه راه بازگشت همیشه وجود داره. اون چیزی که انسان رو از حقیقت دور میکنه اشتباه نیست، تظاهر کردن هست. و این پیام کاملا زنده هست که خیلی از آدم‌ها تلاش میکنن تصویری کامل، موفق یا معنوی از خودشون نشون بدن، در حالی که درونشون پر از اضطراب و خستگی هست. حافظ میگه با خودت صادق باش، اگر اشتباهی کردی اون رو قبول کن، اگر چیزی رو نمیدونی ادعای دونستن نکن و بدون که صداقت بزرگترین سرمایه هر انسانی هست که میتونه آرامش رو برای شما به ارمغان بیاره. اگر بخوام تمام این غزل رو در یک جمله خلاصه کنم، باید بگم حافظ انسان رو به بیدار شدن دعوت میکنه، بیدار شدن از خواب غرور، ترس و وابستگی. و اون از بهار شروع میکنه تا به ما نشون بده همونطور که طبیعت هر سال فرصت دوباره‌ای برای شکوفایی پیدا میکنه، انسان هم میتونه بارها از نو متولد بشه و هیچ شکست، اندوه یا زمستونی همیشگی نیست. اون چیزی که سرنوشت ما رو تغییر میده امید، صداقت و انتخاب درست مسیره. حافظ نمیخواد که ما از دنیا فرار کنیم، بلکه میخواد یاد بگیریم در دل همین دنیا زندگی کنیم، اما اسیر زرق و برق دنیا نباشیم.
زندگی مدرن پر از رقابت، نگرانی و مقایسه شده و خیلی از ما اونقدر درگیر آینده شدیم که فرصت زندگی کردن در لحظه حال رو از دست دادیم و گاهی ارزش خودمون رو با درآمد، جایگاه اجتماعی یا تایید دیگران میسنجیم و همین موضوع آرامش ما رو میگیره و در واقع حافظ داره به ما یادآوری میکنه که آرامش واقعی از درون آغاز میشه، نه از شرایط بیرونی. و در پایان این غزل حافظ تصویری از یک انسان کامل رو داره ترسیم میکنه، انسانی که امیدش رو از دست نمیده، در برابر حقیقت فروتنه و دیگران رو قضاوت نمیکنه، اسیر ظاهر دنیا نیست و از همه مهمتر با خودش صادق زندگی میکنه. شاید نتونیم همه مشکلات زندگی رو از بین ببریم، اما میتونیم نوع نگاهمون رو تغییر بدیم. وقتی نگاهمون تغییر میکنه، حتی سختی ها هم برای ما معنی دیگه‌ای پیدا میکنه. حافظ میخواد ما باور کنیم که بعد از هر شب یک صبحی هست، بعد از هر زمستان یک بهاری هست و بعد از هر زندان راهی به سمت آزادی هست. همین امید میشه بزرگترین سرمایه انسان در روزهای سختش. و باید بگم بیشتر مخاطبان این غزل رو یک شعر درباره بهار، عشق یا پندهای اخلاقی میدونن، اما اگه همه ابیات کنار هم بذاریم یک راز عمیقی رو آشکار میکنه که اون در واقع داره به سفر درونی انسان اشاره میکنه. مسیر رو از شکوفه‌های بهار آغاز کرده، از عشق و فروتنی و رنج به آزادی یوسف و نهایت صداقت داره اشاره میکنه و این ترتیب اتفاقی نیست. حافظ نقشه راه رشد انسان رو در واقع ترسیم کرده که انسان باید امید رو در دل خودش زنده نگه داره، عشق رو تجربه کنه، غرورش رو کنار بذاره، دست از قضاوت دیگران بکشه و دوستانی رو انتخاب بکنه که آگاه هستن، از زندان ترس و وابستگی آزاد بشه و بدون ریا و تظاهر زندگی بکنه. حافظ به ما این پند رو میده که بزرگترین پیروزی فتح دل خودت هست. وقتی انسان بر ترسش بتونه غلبه کنه، غرور و حسادتش رو بتونه کنار بذاره، دیگه هیچ قدرتی نمیتونه آرامش رو از بین ببره. این همون آزادی هست که حافظ از اول تا پایان غزل آروم داره ما رو به اون سمت و سو هدایت میکنه. اگر با نیتی در دلتون به این غزل رسیدید، حافظ بیشتر از اون که بخواد آینده رو با قطعیت برای شما پیش بینی بکنه، میخواد نگاهتون رو به مسیر زندگی روشن بکنه و در واقع نوید پایان یک دوره و آغاز یک فصل جدید رو داره بهتون میده. همونطور که بهار بعد از زمستون از راه میرسه، ممکن شما هم در آستانه یک تغییر باشید و الان دارید نشانه هاش رو دقیق نمیبینید. مدتی هست احساس خستگی و بلا تکلیفی دارید، اما نگران نباشید. حافظ میخواد به اطرافتون با دقت نگاه بکنید. شاید بعضی از عادت‌هاتون رو باید تغییر بدید و به یک انسان‌هایی نزدیک بشید که به شما آرامش و انگیزه بدن. اگر نیتتون درباره عشق و روابط عاطفی هست، این غزل از صداقت و صبوری داره صحبت میکنه. اون چیزی که میان شما و شخصی دیگر هست یک احساس واقعیه. با گفتگو، درک متقابل و گذشت رشد پیدا میکنه. اگر رابطه‌ای دارید که به ظاهر و با وابستگی بنا شده، شاید زمان اون رسیده که با آرامش اون حقیقت رو بپذیرید و راهی رو انتخاب بکنید
که آرامش بیشتری رو برای شما به همراه داره. و برای دوستانی که درباره کار، آینده یا مسائل مالی نیت داشتن، حافظ داره توصیه میکنه که امیدتون رو از دست ندید، اما موفقیت رو تنها در ثروت و جایگاه نبینید. تلاش صادقانه، تصمیم‌های سنجیده و دور از فریب بگیرید. فرصتی که امروز شاید دور از دسترستون به نظر برسه، با کمی صبوری و شکیبایی، با کمی پایداری در زمان مناسبش برای شما اتفاق میفته. و اگر این روزها دلتون از یک غم پنهان یا نگران کننده برای آینده سنگین شده، حافظ داره توی گوشتون زمزمه میکنه که هیچ شب تاریکی همیشگی نیست. همون خدایی که بهار رو دوباره به باغ باز میگردونه میتونه امید رو هم به دل انسان‌ها برگردونه. کافیه چراغ ایمان و صداقت و امید رو خاموش نکنیم و با اطمینان قدم هامون رو برداریم. گاهی وقتها بزرگترین گشایش درست زمانی از راه میرسه که انسان تصمیم میگیره با یک دل آروم به مسیر خودش ادامه بده. و باید بگم اگر این غزل تونسته لحظه‌ای شما رو به فکر فرو ببره یا جمله از اون با دل و نیتتون پیوند بخوره، خوشحال میشم که احساس و برداشتتون رو با من به اشتراک بذارید. اگر از این همراهی لذت بردید، ممنون میشم که با لایک کردن این ویدیو و اشتراک گذاشتنش با دوستانتون به ما کمک بکنید تا پیام‌های زیبای حافظ و دیگر بزرگان ادب فارسی رو به دلهای بیشتری برسونیم. حضور و حمایت شما بزرگترین انگیزه برای ما هست که بتونیم این مسیر رو ادامه بدیم. تا دیدار بعدی، برای شما آرزوی روزهای سرشار از آرامش، سلامتی، رزق فراوان، دلهای شاد و خبرهای خوش دارم. مراقب خودتون و عزیزانتون باشید و یادتون نره که گاهی یک بیت شعر میتونه آغاز یک تغییر بزرگ در زندگیتون باشه. به امید دیدار در ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.